دویمش آدمی همین فقیر مسکین فطر روزه دادن میتونه. فقیر و مسکین اگرچه بر ذمه‌اش واجب نباشد، لیکن وقتی که تعام اومد، مثلا یک آدم هیچی ندارد، زن دارد، فرزند دارد، 3 کودک دارد، 5 نفر است مثلا، هیچ چیزی ندارد، شبیه عید است، به نظرش صدقه فطر آمد، 100 کیلو مثلا برنج آمد، از همین برای 5 نفر اگر 3 کیلوگی گیریم 15 کیلوگرم، 4 کیلوگی گیریم 20 کیلوگرم، یعنی 100 کیلوگرم براش برنج آمد، صدقه فطر آمد، یعنی 15 کیلوگرمش برارد به یک فقیر دیگر دهد. برای چی؟ برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که صدقه الفطری طهرة للصائم، خطاگی هایی که روزدار در طول روزه کرد پاک میشد. مگر شخصی فقیر و مسکین خطا نکرد؟ مگر شخصی مسکین برای پاک کردن روزش حاجت ندارد؟ دارد. بنابراین خوب است که مسکین و فقیرم اگر شرایط داشته باشد دهد و یگان مسکینی دیگر، اگر نداشته باشد بله البته لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها، لا یکلف الله نفسا الا وسعها. در چند جای قرآن الله تعالی میگوید که الله مکلف نمیکند، فرمایش نمیده، فرمان نمیدهد به آن کاری که بنده قدرت آن را ندارد. این شریعت ما شریعت بهترین است، هر کاری که بنده قدرت دارد به همون فقط فرمان میده، بله، و اونم به فایده خودش است.